امشب در 24 افزایش بی سابقه تنش میان تهران و باکو. 7 نفر به اتهام جاسوسی برای ایران در آذربایجان دستگیر شدند. تاکید دوباره بلینکن به مقابله با تهدیدات جمهوری اسلامی در منطقه و فراتر از اون. وزیر خارجه آمریکا میگه همکاری نظامی ایران و روسیه مایه نگرانیه. ادامه بحران در خوی و تجمع زلزله زدگان مقابل ساختمان فرمانداری. شماری از مردم در هوای زیر 0 درجه ناچار به خیابان خوابی شدند. و جدیدترین گزارش سازمان‌های حقوق بشری از افزایش اعدام‌ها در عربستان سعودی. در 8 سال گذشته شمار اعدام‌ها در این کشور نزدیک به 2 برابر شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما. تنش بین ایران و جمهوری آذربایجان به شکل بی سابقه رو به افزایشه. وزارت کشور جمهوری آذربایجان اعلام کرده 7 جاسوس جمهوری اسلامی رو دستگیر کرده. در پی حمله روز جمعه به سفارت آذربایجان در تهران، باکو دیپلمات‌های این کشور و خانواده‌هاشون رو از ایران خارج کرده. وزارت خارجه آذربایجان حالا به دلیل وضعیت ناپایدار امنیتی در ایران و حمله به سفارت این کشور از شهروندانش خواسته به ایران سفر نکنند. در ویدئویی که از مراسم انتقال تابوت مسئول حفاظت سفارت به هواپیما منتشر شده، به نظر میرسه عوامل دیپلماتیک آذربایجان تمایلی برای حمل جنازه این وابسته سفارت توسط یگان تشریفات ارتش ایران ندارند. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین الملل و امور استراتژیک از ترکیه با ماست. آقایی، به نظر شما این یک تنش عادی دیپلماتیک هست یا آنچه که داریم می‌بینیم سر کوه یخیه که ممکنه خیلی بزرگتر از اینها باشه؟ بدون اغراق اگر بگم میشه گفتش که این بزرگترین بحران دیپلماتیک در روابط ایران و جمهوری آذربایجان هستش. البته این روابط پرفراز و نشیب بوده، ولی این بزرگترین بحران دیپلماتیک هستش. بحرانی هستش که به باور من این پتانسیل رو داره که تبدیل بشه به یک نوعی از درگیری منطقه‌ای. این احتمال فعلا کم هستش، ولی خب ممکن هم هست بره به یه سمتی که قطع روابط دیپلماتیک رو شاهد باشیم یا حتی کاهش روابط دیپلماتیک رو. خیلی چیزها به باور من بستگی به این داره که چقدر جمهوری آذربایجان روی مواضع خودش پافشاری بکنه. دو طرف، یعنی هم ایران و هم جمهوری آذربایجان چجوری به هم دیگه پاسخ بدن. اگر این وضعیت بخواد اینجوری ادامه پیدا بکنه، گام‌هایی برای اعتماد سازی بین دو طرف برداشته نشه، من فکر می‌کنم وضعیت تو روابط ایران و جمهوری آذربایجان وضعیت بدی خواهد شد و خب به نظر میرسه که فضای فعلا که داریم صحبت می‌کنیم فضای بی‌اعتمادی و بدبینی تو روابط تهران و باکو حکم‌فرما هستش. حالا به خاطر همین حمله که به سفارت انجام شد که البته این فقط یک نتیجه یک سری از سلسله اتفاقات و تحولاتی هستش که در روابط جمهوری آذربایجان و جمهوری اسلامی رخ داده و الان به نظر میاد دو طرف فقط دارن تو یک سیکلی از اقدامات تلافی جویانه و مقابله به مثل با هم دیگه تعامل میکنن. شاید ترکیه من فکر میکنم بیاد یه میانجیگری انجام بده، ولی خب هنوز همه چیز مشخص نیست و فعلا فضای پرتنشی رو شاهد هستیم. به نظرتون جرقه این افزایش تنش‌ها از کجا خورده شد؟
ببینید من فکر میکنم جرقه این تنش برمیگرده به همون جنگ 44 روزه قره باغ سپتامبر 2020. اون در نتیجه اون جنگ یک واقعیت ژئوپلیتیکی تو منطقه قفقاز به وجود اومد که در نتیجه اون جمهوری اسلامی تو موضع ضعف قرار گرفت. محور ترکیه، جمهوری آذربایجان و اسرائیل تونست اونجا پیروز بشه. بدبینی‌های جمهوری اسلامی بیشتر شده، پارانویا پیدا کرد نسبت به جمهوری آذربایجان. بعد گفتم اینها تو یک سیکلی از اقدامات در واقع مقابله به مصر با هم دیگه روی آوردن. البته این بدبینی جمهوری اسلامی به خاطر تقویت روابط جمهوری آذربایجان و اسرائیل بیشتر شد. بنی گانتس وزیر دفاع اسبق اسرائیل اکتبر گذشته بود که به باکو سفر کرد و اونجا یک توافقنامه امنیتی نظامی با جمهوری آذربایجان امضا کرد. همون ماه اکتبر جمهوری اسلامی یک رزمایش بزرگ نظامی را انجام داد تو مجاورت رود ارس. نوامبر ترکیه، جمهوری آذربایجان خودش اومد یک رزمایش نظامی رو توی مرز جمهوری اسلامی، مرز ایران و جمهوری آذربایجان انجام داد. یک ماه بعدش ترکیه هم یک رزمایش مشترکی رو با جمهوری آذربایجان انجام داد. اینها در واقع به صورت اقدامات مقابله به مصر انجام شد. گروه‌های شبکه‌های جاسوسی رو جمهوری آذربایجان که مرتبط با مثلا گروه حسینیون بودن، یک گروه شیعه، اینها رو دستگیر کردن و الان ما رسیدیم به این مرحله. ولی من یک نکته رو میخوام بگم، این خیزش انقلابی مردم ایران هم تاثیر داشته تو روابط جمهوری آذربایجان و جمهوری اسلامی، از این منظر که وقتی که حمله به شاه چراغ رخ داد تو اوایل نوامبر، ایران رهبر این در واقع این عملیات یا عملیات فریب یا حمله رو ربط داد به یک تبعیه جمهوری آذربایجان و بعد آقای الهام علیف اومد گفتش که ما اون زمانی که در واقع کشتارا تو کف خیابان اوج گرفته بود، آقای الهام علیف اومد گفت ما نسبت به آذربایجانی‌های مقیم ایران، نسبت به اینها در واقع احساس وظیفه می‌کنیم که اونها ما منافع اونها رو در واقع در نظر می‌گیریم. همه اینا باعث شد که در واقع ما به این کلاف سردرگم برسیم و الان تو این مرحله هستیم که من فکر می‌کنم این بزرگترین بحران دیپلماتیک تو روابط جمهوری آذربایجان و ایران هستش. اگر میانجیگری رخ نده به نظر من وضعیت بدتر خواهد شد. جمهوری آذربایجان نسبتاً در مقایسه با کشورهای همسایه ایران هم از نظر جغرافیایی کشور کوچکی هست، هم نه مثل ترکیه عضو ناتو هست، نه مثل عربستان سعودی انباری پر از تسلیحات نظامی داره. فکر می‌کنید چقدر قمار هست برای این جمهوری؟ ببینید یه نکته‌ای که اینجا وجود داره این هستش که الان جمهوری اسلامی تو موقعیت ضعف هستش. درسته جمهوری آذربایجان عضو ناتو نیست، ولی اینها در به بعد نظامی هم روابط خوبی با اسرائیل دارن و هم نوعی اینتگریشن، ادغام نیروهای نظامی بین ترکیه و جمهوری آذربایجان رو ما شاهد هستیم. من فکر می‌کنم اتفاقا جمهوری اسلامی گزینه‌های زیادی روی میز نداره. چرا؟ به این خاطر که اگر جمهوری اسلامی بخواد وارد یک تنش و درگیری منطقه‌ای با جمهوری آذربایجان بشه، اون موقع ممکنه که ترکیه رو از دست بده، چون جمهوری اسلامی الان توی انزوای بین‌المللی هستش. اگر ترکیه رو هم بخواد از دست بده وضع برای تهران بد خواهد شد. ولی در این حال ممکنه قماری که جمهوری اسلامی بکنه این هستش که بخواد اگر به سمت درگیری بریم بخواد از می‌بینید آقایی که داریم به اون سمت میریم یا فقط تنش خیلی بالاست؟ من فکر میکنم که 50-50 میبینم. فکر میکنم شاید ترکیه بیاد. من فکر می‌کنم جدی هستش این در واقع این تنش. شاید میانجیگری بکنه ترکیه که تنش‌ها بخوابه، شاید یک اقداماتی دو طرف انجام بدن که اعتماد سازی بکنه، ولی این پتانسیل برای در واقع افزایش تنش‌ها به نظر من جدی هست. شاید تهران بخواد که از این طریق افکار عمومی رو در داخل ایران نسبت به اون خیزش انقلابی مردم ایران منحرف بکنه. از اون طرف هم جمهوری آذربایجان چون می‌بینه که ایران تو موقعیت ضعف هست، یعنی جمهوری اسلامی تو انزوای بین‌المللی هست، بخواد انقدر فشار بیاره به تهران که امتیازاتی رو حالا توی اون ابعاد ژئوپلیتیکی تو حالا منطقه قره باغ اینا بتونه از تهران بگیره. بنابراین فکر می‌کنم که فعلا این تنش رو توی این مسیر ما داریم تا ببینیم که چه اتفاقاتی خواهد افتاد. ولی من فکر می‌کنم واقعا این تنش بین جمهوری آذربایجان و ایران واقعا جدی هست. ممنونم. حسین آقایی، پژوهشگر روابط بین‌الملل و امور استراتژیک از ترکیه. وزیر خارجه آمریکا در پایان سفرش به خاورمیانه با انتقاد دوباره از ایران برای ارسال پهپاد به روسیه گفته آمریکا و اسرائیل متحد به عدم دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای هستند. بلینکن در سفر 3 روزش به مصر، اسرائیل و مناطق فلسطینی با تاکید به ادامه تلاش‌ها برای توقف فعالیت‌های منطقه‌ای و فرامنطقه‌ای جمهوری اسلامی تعهد آمریکا رو به امنیت اسرائیل خدشه ناپذیر خوند. آمریکا و اسرائیل تعهدات مشترکی دارند.
یکی از اونها عدم دستیابی جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ایه. ما به همکاری با اسرائیل و سایر کشورها ادامه میدیم و با اقدامات مخرب ایران هم در منطقه و هم بیرون از منطقه مقابله خواهیم کرد. یکی از موضوعات گفتگوی من در این سفر پرداختن به پهپادها و سایر تسلیحاتی بود که تهران در اختیار مسکو قرار داده تا با اونها علیه اوکراین و شهروندانش استفاده بشه. قبلا هم گفتم خیابان همکاری نظامی ایران و روسیه مثل یک خیابان دو طرف است. همکاری نظامی تهران و مسکو مایه نگرانی آمریکا و اسرائیل. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، دموکرات‌ها به طور کل، دولت آقای بایدن به طور خاص و آقای بلینکن به طور خاص‌تر خیلی شناخته شده نیستن برای اظهارات تند سیاسی، معمولا مصالحه جو هستن، اما وقتی به موضوع ایران میرسه، اون هم موقعی که در اسرائیل دارن صحبت میکنن، کم و بیش هم صدا هستند با همتایان اسرائیلی شد. دقیقاً همینطوره. یک صحبتی که آقای بلینکن کرده بود با وزیر دفاع اسرائیل آقای گالانت مؤید همین نکته‌ای بود که تو میگی. آقای گالانت اعلام کرده بود که ما با آمریکا هم صدا هستیم، یعنی هر دو کشور با یک صدای رسا در رابطه با برنامه هسته ایران صحبت میکنند و تعهد متقابلی دارند اون که جمهوری اسلامی نتونه به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و ما چندی پیش شاهد یک مانور نظامی بسیار بزرگ هم بودیم که به زعم وزیر دفاع اسرائیل این مانور باید به جمهوری اسلامی ایران یک پیغام روشن بده. اصلا حضور بلینکن در اسرائیل باید یک پیام روشن برای جمهوری اسلامی ایران داشته باشه و به ایران نشون بده که اسرائیل و آمریکا با هم متحد هستند و تلاش‌های مشترک دارند انجام میدن در رابطه با جمهوری اسلامی ایران. آقای بلینکن امروز هم در صحبت‌های خودش به دو تا تعهد با اسرائیل اشاره کرده بود. یک تعهد در واقع به این تعهدات و تعهدات مشترک نامیده بود. یکی این که هرگز دو کشور اجازه ندند که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه و دوم اینکه با هم متحد باشند در برابر تهدیداتی که جمهوری اسلامی متوجه منطقه و متوجه جهان میکنه. الان در این برهه فعلی بحث تهدیدات جهانی جمهوری اسلامی هم مطرح است به خاطر کمک‌های نظامی که داره به روسیه میکنه. اگر در سفرهای گذشته، در سالهای گذشته ما به شکل مداوم راجع به تهدیدات منطقه‌ای جمهوری اسلامی صحبت میکردیم و از مقام‌های ارشد میشنیدیم، الان به این تهدیدات منطقه‌ای تهدیدات جهانی هم اضافه شده. بحث اوکراین بسیار بحث مهمی بود در این سفر، همونطور که خودت هم اشاره کردی، و از اونجایی که اسرائیل اعلام بی‌طرفی کرده، البته بی‌طرفی اسرائیل شبیه بی‌طرفی جمهوری اسلامی ایران نیست. اسرائیل در رأیگیری هایی که در سازمان های بین‌المللی انجام میگیره یا در بیانیه هایی که صادر میکنه همواره طرف اوکراین هست. با این همه سلاح‌های پیشرفته تهاجمی در اختیار اوکراین قرار نمیده، بسنده کرده به کمک‌های بشردوستانه یا کمک‌های اقتصادی. این مسئله‌ای هستش که مورد توجه بلینکن امروز قرار گرفته و میگه که از اونجایی که روسیه و ایران روابط خودشون رو محکم‌تر کردن، عمیق‌تر کردن و دارن از تجهیزات نظامی پیشرفته‌تری هم استفاده میکنن در حملاتشون به اوکراین، وقت اون رسیده برای اسرائیل که تجدید نظر بکنه و کمک‌های بیشتری ارائه بده. صحبتی که روز گذشته هم کرده بود نشون میده که بحث اوکراین و مواضعی که اسرائیل در رابطه با جنگ روسیه در اوکراین گرفته تا چه اندازه برای آمریکا مهمه. البته اسرائیل به خاطر حضور روسیه در سوریه مسائل دیگری رو هم مد نظر داره در رابطه با امنیت خودش. اما گذشته از بحث جمهوری اسلامی و بحث اوکراین، آقای بلینکن این سفر دو روزه خودش به اسرائیل رو با دیداری با محمود عباس داره به پایان میبره. این هم بسیار نکته مهمی هست. مسئله فلسطین در حال حاضر خشونت‌ها بسیار زیاد. روز جمعه ما شاهد یک حمله‌ای بودیم که 7 اسرائیلی در اون کشته شدند و از طرفی دولت نتانیاهو که بر سر کار آمده است همون روز اول راجع به افزایش شهرک‌سازی صحبت کرده و مشخصاً میدونیم که جو بایدن و دولتش با این مسئله مخالف هستن. امروز آقای بلینکن در دیداری که با محمود عباس داشت به روشنی اعلام کرد که ایالات متحده مایله که هیچ گونه اقدامات خصمانه از سوی دو طرف نبینه که این اقدامات
اقدامات خصمانه شامل گسترش شهرک‌سازی ها میشه، شامل خراب کردن خانه ها یا متعلقات فلسطینی ها میشه. مواردی رو لیست کرده بود که این رو هم میشه به عنوان یکی از اختلافات میان اسرائیل و ایالات متحده ببینیم. اما اون چیزی که جزء مشترکات بسیار برجسته دو کشور هست، به ویژه در شرایط فعلی، بحث جمهوری اسلامی و متحد شدن در برابر جمهوری اسلامی و پرونده هسته‌ای ایران و از طرفی تمایل آمریکا برای گرفتن حمایت بیشتر از اسرائیل در رابطه با اوکراینه. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. وزارت بازرگانی ایالات متحده 7 شرکت و سازمان جمهوری اسلامی و کسانی که با اونها معامله کنن رو تحریم کرده. این تحریم به دلیل ایفای نقش در تولید پهپادهای مورد استفاده در جنگ اوکراین توسط روسیه است. این در حالیه که استرالیا هم مجموعی از تحریم‌های تازه علیه مقامات و نهادهای جمهوری اسلامی اعمال کرده. علت این تحریم داشتن نقش در سرکوب معترضان در ایران و تولید و تجهیز پهپاد برای روسیه علیه اوکراین. این تحریم‌ها شامل مسدود شدن دارایی افراد تحریم شده و ممنوعیت ورود به خاک استرالیا است. اردوان روزبه، روزنامه‌نگار و همکارم اینجا در استودیو با ماست. بیشتر به ما بگو در مورد موج جدید تحریم‌ها. خب من فکر می‌کنم اینو پازلی که باید کنار هم دیگه بذاریم. ما درست در چه شرایطی این تحریم‌ها رو داریم می‌بینیم؟ چند روز قبل حمله پهپادی به مرکز تحقیقات نظامی نیروی زمین در واقع وزارت دفاع در اصفهان رو می‌بینیم. به همین ترتیب درگیری باکو رو می‌بینیم. صبح امروز دولت باکو اعلام کرده که 7 جاسوس جمهوری اسلامی رو دستگیر کرده. فراخوان دیپلماتاش از تهران رو به طور عمده، یعنی بخش دیپلماتیکش رو تعطیل کرده. در عمل در طرف دوم هم ما می‌بینیم نقشی که امروز پهپادهای بلخص پهپادهای شاهد 136 در جنگ علیه اوکراین به مردم اوکراین روسیه داره استفاده میکنه، الان یه مسئله مهم شده. نشست اخیر نظامی آلمان رو اگه ببینید که بحث تحویل تانک‌های جدید لئوپارد و آبرامز بوده، اینها همه نشانه‌ای هستش که جمهوری اسلامی درست زیر ذره‌بین کشورهای غربی قرار گرفته. و من نکته جالبی رو داشتم نگاه می‌کردم در مورد تحریم‌ها. خب اسامی شرکت‌های خیلی بزرگی درش وجود داره، اما توی یکی از اینا حتی به اسمی برخوردم که نکته جالبی بود برای من. یکی از این شرکت‌ها اسمش هست اوج پرواز ما 2 نفر. و این یه نکته ظریف داره. این نشون میده که گروهی که دارن روی مسئله تحریم‌ها کار میکنن چنان به جزئیات دارن وارد میشن که شرکت‌های دست چندمی که دارن نقش بازی میکنن دارن پیدا میکنن و در عمل اونها رو دارن در این محاق قرار میدن. به دلیلی که جمهوری اسلامی یکی از کارهایی که تاکنون یاد گرفته دور زدن تحریم‌ها بوده. یعنی خیلی از اینها وقتی تحریم‌ها اعلام شده، عملاً جمهوری اسلامی خیلی راحت از کنارش عبور کرده، به خاطر اینکه جمهوری اسلامی از روش‌های مختلفی برای عبور از تحریم‌ها استفاده می‌کرده. استفاده از شرکت‌های اقماری در مالزی، استفاده از بنادر آزاد، استفاده از ریمارک کردن کشتی‌ها. و امروز این تحریم‌ها از جمله در ارتباط با مسئله اعتراضات ایران که به نظر من این حتی اگر سمبولیک هم باشه نتیجه مثبتی داره. نشون این مال استرالیا رو داری؟ بله، مال استرالیا هم به همچنین، چون در آن واحد امروز هم آمریکایی‌ها یه سری تحریم در ارتباط با پهپاد اعلام کردن و 7 شرکت رو مجموعه نهاد رو تحریم کردن. به طور موازی استرالیایی‌ها هم چند فرد و نهاد رو از جمله فرمانده نیروی زمینی ارتش، فرمانده نیروی انتظامی، فرمانده ارتش و کسانی از این دست رو اعلام کردن. این نشون میده ترکیب این مسئله، نقش جمهوری اسلامی در ناامن‌سازی اروپا در جنگ بین روسیه و اوکراین و از یه طرفی نقش جمهوری اسلامی در سرکوب مردم و جلوگیری از صدای مردم و حضور مردم در عرصه‌های سیاسی که حق همینا هستش، در مجموع کشورهای غربی رو حساس کرده. من اسامی رو که نگاه میکنم و جزئیات نگاه میکنم میبینم که این اون حلقه رو داره تنگ میکنه. روابط دیپلماتیک جمهوری اسلامی با خارج از کشور هر روز بنابر دلایل مختلفی داره سخت‌تر میشه که البته من تاکید میکنم تمام اینها ناشی از رفتار خود جمهوری اسلامیه. یعنی چیزی از بیرون وجود نداره. شما وقتی سفارتخانه کشوری علیرغم که درخواست کرده که باید امنیتش رعایت بشه، به جای اون شما تبدیل به شعار دادن، فضاسازی و جوسازی میکنه، خب در عمل این احتمال وجود داره و شما باعث میشه که به خاک یک کشور دیگه که سفارت اون کشور هست تعدی میشه. اون آدم کشته میشه، مسئول امنیتی، بقیه زخمی میشن و بعد تو جوابی براش نداری. همین اتفاق در مورد سفارت بریتانیا افتاده، در حالی که شما میبینین
دموکراسی باگ خیلی بزرگ به نظر من داره و باگ بزرگ دموکراسی اینه که کشورها حکومت‌های توتالیتر دقیقاً از اون استفاده میکنن. یعنی در لندن اگر کسی به سمت سفارت ایران سنگ پرت کرده دستگیر شده و در حالی که این اتفاق در ایران نمیفته. از دیوار سفارت بالا رفتن و هیچ کسی پاسخگو نبوده. من فکر میکنم این تحریم ها دو نقش مهم داره. یک، دست و پای جمهوری اسلامی رو میبنده. ما باید به خاطر داشته باشیم خیلی از شرکت ها نقش داشتن در پهپادها. شرکت های کانادایی، شرکت های آلمانی، اینها تجهیزات فروختن. خب مدعی به این هستن که ما نمیدونستیم، شرکت‌هایی که خریدن مرتبط نبوده. لذا من فکر می‌کنم در نهایت همه این تحریم‌ها در کنار هم دیگه حلقه محاصره‌ای که وجود داره رو تنگ‌تر خواهد کرد علیه جمهوری اسلامی. ممنونم از تو اردوان روزبه اینجا در استودیو. در ارتباط با موضع آمریکا در قبال ایران در هفته‌های گذشته تلاش‌هایی در کنگره برای وضع تحریم‌های جدیدتر علیه جمهوری اسلامی انجام شده. ساعتی پیش آرش علایی همکارم با الکساندریا اوکازیو-کورتز صحبت کرده و از او درباره نگاهش در قبال نقض حقوق بشر گسترده در ایران پرسیده. این اخباری که از ایران میاد وحشتناکه. شجاعت کسانی که در ایران به پا خواستن که به حق حقوق خودشون برسن و همچنین همه کسانی که در حمایت از اونها به خیابونها ریختن تحسین برانگیز هست. اعدام‌هایی که انجام شده و اعدام‌هایی که احتمال اونها وجود داره نقض فاحش و مفرط حقوق بشره و ما نمی‌خوایم که این موارد رو دیگر ببینیم. نه تنها در ایران بلکه در جاهای دیگر تکرار این نقض حقوق بشر قابل قبول نیست. همچنین اینکه این روند چه رویه و سابقه‌ای رو درست خواهد کرد بسیار نگران کننده است. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، خانم کورتز خیلی شناخته شده نیست برای اظهار نظر در مورد اوضاع ایران این بار، ولی موفق شدی از او واکنشی بگیری. چطور می‌بینی آن چیزهایی رو که او گفت؟ ببین امروز خیلی روز شلوغی است در کنگره آمریکا. حالا راجعش صحبت خواهیم کرد. آقای بوریس جانسون نخست وزیر سابق انگلیس اینجا بود. جمهوری‌خواها باش ملاقات داشتن، دموکرات‌ها چند کمیته مختلف در مجلس نمایندگی داشتن با تصمیم‌گیری‌های مهمی انجام می‌دادن. در کنار یکی از این کمیته‌ها وقتی چند تا از قانونگذاران آمریکایی خارج شدن، من تونستم خانم اوکازیو-کورتز رو ببینم که همراه با در واقع بادیگارداش بود و مشاورینش. و وقتی نزدیک شدم از ایشون راجع به ایران خواستم بپرسم، ابتدا خیلی جا نبود برای اینکه بخوام باشون حرف بزنم از لحاظ فیزیکی، ولی سریع تا اسم ایران اومد جا باز کردن برای من که بتونم از ایشون سوال بپرسم. شنیدی صحبت‌های خانم اوکازیو-کورتز؟ همونجوری که تو میگی خیلی شناخته شده نیست در مورد اظهار نظر در مورد مسائل خارجی، به خصوص مسائلی که ممکنه جمهوری خواهان هم راجبش نظری داشته باشن که ایشون مجبور باشه بخواد بگه که همون نظر رو داره. یعنی خیلی در این زمینه اکراه داره خانم AOC که وقت نظری داشته باشه یا حرفی بزنه که مثل حرفایی باشه که جمهوری خواهان میزنن. ولی این بار به نظر میاد خیلی اکراه و ابایی نداشت. در مورد مسئله ایران صحبت کرد، در مورد وضعیت زنان و زنان اکتیویست در ایران به نظر میاد اطلاعات داشت و راجبش حرف زد. و الان هم با اومدن کنگره 118 کنگره جدید، با وجود اینکه دموکرات‌ها در مجلس نمایندگان اقلیت رو دارن، ما می‌بینیم که توی این قطعنامه اخیری هم که صادر شد 420 به 1 بهش رأی مثبت دادن. همه دموکرات‌ها بهش رأی مثبت دادن از جمله خانم AOC و این خودش نشان دهنده این هست که به نظر میاد با تلاش‌های مردم ایران، با این خیزشی که دارن، با تلاش‌هایی که اکتیویست‌های ایرانی در خارج از کشور انجام میدن، پشت سر همین صحبت داستان سرکوب شدیدی که در ایران هست، وضعیت اینترنت، وضعیت زنان رو میارن توی مطبوعات، دیگه به نظر میاد دموکرات‌ها هم چاره‌ای نداشتن جز این که بخوان از این قطعنامه حمایت کنن و احتمالاً از اون تحریم هایی که قرار پشت این قطعنامه شروع بشه. میدونم که در مورد اوکراین هم ازش پرسیدی که الان با توجه به بسته‌های جدید کمکی دولت آمریکا و نقشی که ایران داره اونجا بازی میکنه شرایط پیچیده‌تری داره، چه گفت در مورد حرکات دیپلماتیک آمریکا در اوکراین؟
ببین میخوام راجع به تضادی صحبت کنم که ایشون وقتی راجع به ایران و اوکراین ازش پرسیدم چه تضادی وجود داشت. موقعی که راجع به ایران صحبت کردم مشاوران ایشون وایساده بودن، اونا هم داشتن ضبط می‌کردن مصاحبه رو و جا بود و فضا بود که من با ایشون صحبت کنم. به محض اینکه صحبت اوکراین شد مشاورا شروع کردن نزدیک شدن به من و خانم اوکازیو کورتز رو کشیدن، یعنی از شونش گرفتن و کشیدن، گفتن باید بریم جلسه و خانم کورتز هم صداش رو ما داریم، هنوز داره سعی میکنه با ما صحبت کنه، میگه ببخشید من باید بدوم برم تو جلسه. دلیلش این است که الان در کنگره آمریکا در مورد اینکه چقدر قراره به اوکراین کمک کنن، چه کمک‌هایی بکنن، چه میزان کمک نظامی و کمک اقتصادی داشته باشن، اختلافات زیاد هست. در بال چپ حزب دموکرات، چپگرایان حزب دموکرات که شاید خانم AOC، خانم الکساندریا اوکازیو کورتز بشه به نوعی گفت رهبر معنویشون حساب میشه، با راستگرایان افراطی در کنگره آمریکا در حزب جمهوری خواه الان بر سر مسئله اوکراین توافق نظر وجود داره. یعنی هر دو طرف دارن یک چیز رو میگن، هر دو طرف دارن میگن این هزینه‌ای که ایالات متحده میکنه چک سفیده، بعد جلوی چک سفید رو گرفت، باید هر چه زودتر با روسیه گفتگو کرد، باید سعی کرد که یک تلاش دیپلماتیک به وجود آورد. اما هنوز به نظر نمی آید که چپگرایان دموکرات و راستگرایان افراطی جمهوری خواه اونقدر قدرت داشته باشن در کنگره که بخوان صداشون رو به جایی برسونن. امروز میدونیم وزیر دفاع آمریکا کره جنوبی بود، وزیر خارجش داره از اسرائیل برمیگرده، ینس استولتنبرگ دبیرکل ناتو در ژاپن، همه اینها دارن سعی میکنن، تلاش میکنن برای اینکه بخوان تجهیزات پیشرفته تر از کشورهای غیر ناتو بگیرن برای اوکراین. ولی خانم الکساندریا اوکازیو کورتز به من گفت این تلاش ها نمیتونه دقیقاً ازشون حمایت بکنه، گفت یک مسئله بسیار پیچیده است که بیش از این که فقط ایالات متحده رو بخواد درگیر کنه باید کشورهای جهان هم وارد بشن. ممنونم از تو آرش علایی در کنگره آمریکا. وال استریت ژورنال گفته در ادامه اعتراضات به جمهوری اسلامی نافرمانی مدنی جانشین اعتراضات مرگبار خیابانی شده و یکی از این نافرمانی‌ها برداشتن حجاب اجباریه که به گفته نویسنده پایه‌های ایدئولوژیک حکومت رو هدف قرار داده. بر اساس این مقاله با وجود سرکوب مرگبار اعتراضات، کمبود اعتصابات گسترده و کاهش شدید ارزش پول در ایران، ادامه جنبش ضد دولتی برای مردم دشوار شده، هرچند تعداد اعتراضات در دهه گذشته رو به افزایش بوده و بر تعداد رهبران جوانتر و سکولارتر ایرانی افزوده شده. نویسنده گفته احتمالاً آتش اعتراضات دوباره شعله‌ور میشه، هرچند عدم وجود یک فضای سیاسی با پتانسیل اتحاد ایرانیان این جنبش رو با چالش‌هایی برای یافتن جایگزین برای حکومت روبرو کرده. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت، به ما پیوسته. آقای معماریان، در این مقاله اشاره میشه که نافرمانی‌های مدنی تا اندازه جایگزین اعتراضات خیابانی شدن، چقدر اونها میتونن به همون اندازه مؤثر باشن برای فشار بر حکومت؟ خیلی میتونن موثر باشن. ببینید این مقاله در زمانی منتشر میشه که 4 ماه بعد از اعتراضات سراسری در ایران بسیار این سوال رو مطرح میکنن که آینده این اعتراضات چه خواهد بود، جمهوری اسلامی در کجا قرار گرفته، معترضان در کجا قرار گرفتن و این آرایش جدید نیروهای سیاسی به چه شکلی است. بنابراین به این سوالات پاسخ میده. اون چیزی که به نظر مهم است این استش که در حالی که ممکن است که خیابونها خالی شده باشه به خاطر سرکوب مرگباری که در این مقاله بهش اشاره شده، ولی اعتراضات نافرمانی مدنی همچنان ادامه داره و اینکه بسیاری از مردم حکومت جمهوری اسلامی رو یک حکومت پایدار نمیدونن، یک حکومتی که بخواد ماندگار باشه، برقرار باشه. این به این جمع‌بندی رسیدن که حکومت دیگه حکومتی نیستش که بخواد که ماندگار باشه. این نتیجه گیری هستش که در این مقاله بهش اشاره شده و به هر حال یک انعکاس دهنده فضای عمومی هستش که ما ازش نفس میکشیم. و این اشاره کرده که به هر حال این اعتراضات داره خودش رو به شکل‌های مختلفی در جاهای مختلف نشون میده، با توجه به اینکه در طی ماه‌های گذشته حکومت هم سعی نکرده که به خواسته‌های معترضین و به هر حال گلایه‌ای که اونها داشتن و اعتراضی داشتن توجه بکنه و اونها رو مورد توجه قرار بده. چقدر فکر می‌کنید که این که میگه این اعتراضات دوباره احتمالاً شدت میگیره با توجه به این سرکوب‌های گسترده، این بازداشت‌ها، این اعدام‌ها و شرایط سخت اقتصادی در آینده نزدیک میشه در افق دیدش؟
به نظرم این چیزی هستش که به هر حال بسیاری از تحلیلگران بهش اشاره کردن که فاصله زمانی اعتراضات از همدیگه بسیار داره کمتر میشه. در گذشته فاصله اعتراضات سراسری مثلا چند سال بود، ولی الان ما میبینیم که اینا کمتر شده فاصله هاش، و با توجه به مواردی که مختلفی که در این گزارش بهش اشاره شده، از جمله مسائل اقتصادی که وجود داره، چالش‌های فرهنگی که وجود داره، شکاف بسیار گسترده‌ای که بین حکومت و مردم در حوزه‌های مثل همین مسئله حجاب و آزادی‌های اجتماعی و سیاسی وجود داره، مجموعه شکافایی که وجود داره، مجموعه به هر حال اختلاف نظرهایی که وجود داره، مجموعه بحران‌هایی که در جامعه ایرانی وجود داره، این رو ناگزیر میکنه که اگر یک اتفاق دیگه بیفته، اگر به هر حال فضای خود عوض‌تر بشه، دوباره این مردم به خیابون‌ها بیان، چون که هنوز اون ریشه اون بحران‌ها و چالش‌ها و مشکلات همچنان هست و حکومت به هیچ عنوان نمیخواد پاسخ بده، نه توانایی پاسخش داره، نه به هر حال اینقدر کارآمد هست که بتونه که این بحران‌هایی که به هر حال روی هم تلمبار شدن رو یک جوری رفع و رجوع بکنه. برای از این جهت تحلیل این روزنامه و تحلیل بسیار از کارشناسان این هستش که اعتراضات ممکن است شاید در خیابون خالی شده باشه، ممکن استش که مثلا ما دیگه نبینیم تو خیابون کسی به صورت سازماندهی شده تظاهرات بکنه، ولی چون همه اون ریشه ها هست، همه اون بحران ها هست، همون چالش ها هست و هنوز یه نسلی هم هستش که پیگیر این هستش که به هر حال بتونه به اون خواستهاش برسه، از این جهت این تحلیل مطرح شده که اعتراضات ادامه پیدا خواهد کرد. حالا اینکه کی خواهد بود، چطوری خواهد بود، در چه ابعادی خواهد بود، این مشخص نیست، ولی از همه نشانه‌ها به نظر میرسه که این اتفاقات دوباره تکرار خواهد شد. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت میشیگان. روزنامه کیهان در بخش خبرهای ویژه به مولوی عبدالحمید حمله کرده و گفته این مشکوکه که بعد از حمایتش از بهایی‌ها حالا داره از اسرائیل حمایت میکنه. مولوی عبدالحمید اخیراً توصیه به صلح در اسرائیل کرده و گفته که مردم ایران در فلسطین هم خواهان صلحن. مردم ایران در فلسطین هم خواهان صلحن، معتقدند که حکومت اسرائیل و مردم فلسطین صلح کنند و از فلسطینی ها به یک حکومت مستقل برسند، دو تا حکومت مستقل باشند، هم فلسطین به هر حال حکومت مستقل داشته باشه و بر سرزمینش حاکم باشه و اسرائیل جدا باشه و حکومت خودش را داشته باشه و با هم صلح داشته باشه. از صلح مردم ایران حمایت میکنند. حالا حرفای عبدالحمید باعث عصبانیت روزنامه وابسته به علی خامنه‌ای رهبر جمهوری اسلامی شده. کیهان نوشته حکومت غاصب صهیونیستی چه مسئولیتی داره که یک مسلمان بخواد برای اون مشروعیت قائل بشه و دعوت به صلح کنه. کیهان این رو هم نوشته که عبدالحمید در این ماه‌ها از به گفته این روزنامه اغتشاشگران اجاره‌ای CIA و موساد و MI6 حمایت کرده. همزمان با این حملات مولوی عبدالحمید مرادزهی مشاور مولوی عبدالحمید هم بازداشت شده. مجید محمدی جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک با آقای محمدی تقریبا از تمام خطوط قرمز جمهوری اسلامی داره عبور میکنه، از جمله مواضع این حکومت در مقابل اسرائیل. دقیقاً همینطور هست. آقای عبدالحمید در 17 هفته گذشته نشون داده که با هیچ یک از روایت‌های حکومت، سیاست‌های حکومت همخوانی و همراهی نداره. اون هم در حکومتی که آستانه تحملش نزدیک به صفر هست. به همین علت هم هست که در ماه‌های گذشته انواع و اقسام روش‌ها رو حکومت اتخاذ کرده برای اینکه با آقای عبدالحمید و همراهانش و پیروانش در منطقه برخورد کنه. از بازداشت‌های گسترده، از بازداشت نزدیکان آقای عبدالحمید، انواع و اقسام محدودیت‌ها رو، پرواز هلیکوپتر بر فراز نماز جمعه، اینها روش‌هایی بوده که تا کنون اینها استفاده کردن اما نتیجه نداده. من فکر می‌کنم علت این موضوع رو باید در 3 دلیل دنبال کرد. اینکه چرا اینها روی آقای عبدالحمید متمرکز هستن. یک، اینکه نماز جمعه رو حکومت نمیتونه تعطیل کنه، در سنت جمهوری اسلامی وجود نداره، کار بسیار دشواری است. آقای خامنه‌ای و سپاه نمیتوانند همراهان خودشون رو، ولایت مداران رو قانع کنند که اینها نماز جمعه رو ببندن. نکته دوم این که مولوی عبدالحمید در قالب یک رهبر مذهبی سکولار ظاهر شده.
این چیز بسیار غریبی است. در آینده ایران من معتقد هستم که رهبران مذهبی در همین قالب ظاهر خواهند شد. به همین علت هم هست که آقای عبدالحمید رو اینا به راحتی نمیتونن تحمل کنن. و نکته سوم این که حضور آقای عبدالحمید به عنوان رهبر مذهبی که غمخوار است برای مردم، همراهی میکنه برای مردم، او رو در تقابل با روحانیت شیعه قرار میده که یا همراه قدرتن یا آلوده به قدرت هستن. این تقابل کاملا نشون میده که روحانیت شیعه در این دوره اخیر، بالاخص در 4-5 ماه گذشته، چقدر عقب افتاده است نسبت به وظیفه‌ای که رهبران مذهبی در جوامعی که عمدتاً مذهبی هستند چقدر عقب افتاده است. آقای محمدی، خارج از اصلا همین پارادایم جمهوری اسلامی هم اظهاراتش جالب است برای یک رهبر مذهبی، نه؟ یعنی این چند هفته گذشته، چند ماه گذشته رو که نگاه میکنید، به نظر میاد یه روی کرده، اگر اشتباه میکنم بگید، لیبرال داره از خودش نشون میده. دقیقاً همینطور هست. البته ببینید آقای مولوی عبدالحمید اگر به مواضع گذشتهش نگاه بکنیم، در این قالب هیچگاه ظاهر نمی شدن. حد اکثر آقای مولوی عبدالحمید در قالب یک اصلاح طلب ظاهر می شد، همراهی می کرد با اصلاح طلبان. اما زیرکی ایشون این بوده که در ماه‌های اخیر، نه تنها ایشون بلکه دیگر رهبران اهل سنت، ماموسته‌های کردستان که در چندین نامه چندین 10 نفره خواسته‌های مردم رو دنبال کردند و مولوی گرگیچ و دیگر رهبران اهل سنت، اینها فهمیدند که باید در سمت مردم باشن. حرف‌هایی که آقای عبدالحمید میزنه کاملا در قالب گفتمان عمومی مردم هست. گفتمان عمومی مردم امروز سکولار هست، لیبرال هست، آزادیگرایانه هست و ملی هست. کاملا صحبت‌های آقای عبدالحمید در چارچوب‌های ملی قابل طرح هست. اجزا و اکنافش به هیچ وجه ایشون خودش رو به عنوان یک رهبر فرقه‌ای یا رهبر یک منطقه خاصی یا رهبر یک گروه مذهبی خاصی معرفی نمی‌کنه. ممنونم از شما. مجید محمدی، جامعه شناس و تحلیلگر سیاسی از نیویورک. وضعیت بحرانی در مناطق زلزله زده خوی ادامه داره. امروز یعنی سه‌شنبه شماری از مردم زلزله زده مقابل ساختمان فرمانداری این شهر تجمع کردند و در پاسخ به وعده‌های یکی از مسئولان درباره بی‌کفایتی مدیران محلی در کمک رسانی به مردم انتقاد کردند. تعدادی از شهروندان آسیب دیده که خواهان دریافت چادر و وسایل گرمایشی بودند، دیشب رو در سرمای زیر 0 درجه خوی در خیابان‌ها خوابیدند. من به شما این لباسش پوشیدی نکنه شهر داغل بشه. من 23 روزه دارم چادر محله است. به من چادر دادن، بخار برگی ندارم. چرا شو نمیدونم؟ شما این چادر نمیدونم دقایه مشابهت چرا شما از خودتون 3 روزه میان میگم bunu koyma çocuklar. Ben gittim çok. Başı germeye şamar. Şey mi ya? هر چی میره داخل بیرون نمیاد. این منظومه من رفته شهروندان زلزله زده میگن در این 3 روز در مضیقه بودن. هلال احمر اونها رو به ارتش ارجاع داده و ارتش هم مردم نیازمند رو به هلال احمر پس میفرسته. شماری از مردم در غیاب کمک‌های دولتی اقدام به خرید چادر مسافرتی به قیمت 1.5 میلیون تومان کردند و کودکان و نوزادان بسیار این شب‌ها رو در
چادر به صبح میرسونن. Herkesin qabağına, gəlmiş qardaşın qabağına, nədir, məsullarımız bənamizə elə, nə nəzib edirlər, gəlirlər, deyirlər, rahat eləmsin. Gətir onu darbə səlamət muradı, ondan 5 dənə seriyinin cəmaat səfət rahat saydarlar. Vəqti şimdi bu cəb özləri yeyə eləmirlər, cəmaatın nə minə intizar var. Gəlirlər burada səfə. Nə mənə niyazınız vardı? Rəhmanirrahim, biz gəlmişik Xoyda. Betdə var da Vəliyyəsirdə kullən burada heç günə ciri qəzayı ya imkanat heç zət yoxdur. Əsən vəsailə gəlməyişi, puşaş, heç hər azdan bir qolu məhrumdaldır burada. Ərz olsun, ay dövləti, sən nə mənə deyirsən deyəcəndi. Valla, mərdum vaqən soğuqda burada fişərdadır və şimdi az daha sən buyurcan. Bu arada mərdum fişərdadır, ələn bir qolu var, budur, bu şəraiti məntəqədir, ələn bunlar da bu qolu, orada ot yandırıblar, bir qolay, keçirirlər təyər yandırmaqla, filanla, behmanla, mükafatına. همکارم ماهرخ غلام حسین پور اینجا در استودیو با ماست. میدونم که از صبح شرایط اونجا رو دنبال کردی، چطور الان وضعیت روی زمین؟ چند روز گذشته از زلزله خوی، ولی متاسفانه زلزله‌ای که گفته میشه 3 نفر کشته و بنابر آمار منابع رسمی نزدیک به 1200 مصدوم داشته. البته نمیشه گفت در نبود آمارهای متقن و واقعی نمیشه چندان تکیه کرد به این آمارهای رسمی که از طرف مراجع دولتی اعلام میشن. کما اینکه ما میدونیم که نزدیک به 30 تا 70 روستا حوالی خوی هستند که خسارت‌هایی دیدن، راههای مواصلاتی به این روستاها بسته است و کماکان ارزیابی درستی از میزان خسارت‌هایی که به این روستاها وارد شده اعلام نشده و نشده. گفته میشه که حتی بعضی از خانه‌ها تا 80% تخریب شدن. در چنین شرایطی هست فرداد که متاسفانه مردم در دمای زیر 0 درجه در این شهرستان با وجود افراد آسیب پذیری مثل کودکان، میان سالان یا حتی بیماران ناچار شدن در سطح خیابان‌ها بخوابند، در چادرهای ناایمن و مسافرتی که برای این شرایط ساخته نشده بخوابند. تعداد کمیشون تونستن کانکس بگیرن، در این کانکس ها بخوابن. شرایط مردم خیلی بحرانی هست. ما ویدیوهای زیادی در این مورد گرفتیم. علاوه بر اون خب باید تاثیر روانی ماجرا و فشارهای اجتماعی و سیاسی رو هم نادیده نگیریم. کما اینکه ما گزارش هایی داشتیم حاکی از این که جو امنیتی برای این شهرستان حکم فرماست. یک شهروند میگفت که تعداد نیروهای لباس شخصی و یگان ویژه در حال حاضر در شهرستان خوی حتی بیشتر از تعداد امدادگرانی هست که برای کمک به مردم اومدن. میدونیم که منطقه محرومیت‌های زیادی داره، ولی کجاها هست که کمک رسانی حتی از نقاط دیگر هم سخت‌تره؟ فرداد الان تو شرایط فعلی امداد رسانی به روستاها سخته. به رغم ادعای راهداری که گفته همه راه‌های مواصلاتی باز هست، ولی گزارش شهروندان چیز دیگری رو حکایت میکنه، یعنی دسترسی به روستاها دشوار شده. گفته شده این کامیون هایی که حامل ارزاق هست و پتو یا چادر با خودش آورده برای مردم خوی اینقدر محدود و کم هستن که به خود مردم اون شهرستان هم کفاف نمیدن و به همین دلیل هم چیزی باقی نمیمونه که برای روستاها ارسال بشه. از طرف دیگه ما گزارش هایی داشتیم مبنی بر این که بیشترین خسارت رو در شهرستان خوی، منطقه محل سکونت امدادجویان سازمان بهزیستی که یک منطقه دولتی است دیدن. ساختمان هایی که انبوه سازان بدون توجه به پروتکل های ساختمان سازی ساختند و ایمن نبوده و طبیعتاً خب افراد کم درآمد در اونجا ساکن هستند. این اتفاقات مسبوق به سابقه است. دیروز و امروز ما شاهد تجمع مردم بودیم در مقابل فرمانداری شهرستان خوی. اجازه ندادن مسئولان محلی وعده و وعید بدن، صحبتاشون رو قطع کردن. کما اینکه ما خودمون ویدیویی داشتیم که یک شهروند برمیگرده از اون مسئول سوال میکنه که امام جمعه ما الان کجاست، توی سوراخ موش قایم شده. مردم سوال میکنن که خانواده مسئولان که به هر حال از رانت دولتی برخوردارن چطور از این بلا رهیدن. الان 5 سال یا چیزی نزدیک به این داره از زلزله سر پل زاهد
ها میگذره. زلزله‌ای که نزدیک به بیش از 600 نفر در این زلزله کشته شدن در این بلای طبیعی، ولی هنوز هم خانواده‌هایی هستند که در کانکس ها ساکنند. ممنونم از تو ماهروخ غلام حسین‌پور، همکارم اینجا در استودیو. بسیاری از هنرمندان ایرانی امسال جشنواره‌های حکومتی از جمله جشنواره فیلم فجر رو تحریم کردند. با این حال دبیر این جشنواره میگه شرکت کنندگان از عوامل و بدنه سینما هستند و خودی و غیر خودی وجود نداره. در همین زمینه مریاپیک و هوشنگ توزیعی از هنرمندان پرسابقه سینما و تئاتر در گفتگو با خبرنگار ما نیلوفر منصوری بر لزوم حمایت هنرمندان از معترضان تاکید کردند. هنرمندای ایران در رشته سینما که الان صحبته خب دارن خودشون نشون میدن. بنابراین من شخصا فکر میکنم چطور میتونه یک هنرمند که قرار بوده شاخک‌های حسیش تیز باشه و حساس باشه و این همه خون و خونریزی و این همه مادرای داغ دیده رو ببینه و منفجر نشه. یعنی چطور میتونه بازی روزمرگیشو مثل اینکه اصلا اتفاق نیفتاده در مملکت ما، برای ملت ما به خصوص، باز دوباره همون حرفا، همون شعار، همون مراسم، مثلا فستیوال ها، فستیوال فجر. ما الان یک مشکلی که اینجا داریم، هنرمندای این طرف تئاتر کار نمیکنن، نمیتونن تئاترشون رو صحنه برای احترامی که قائلن. من همیشه میگم مگه شما به یک در ناساز میتونه میگه فردا نرو سر کار؟ خب یا من کارش باید انجام بده. به خصوص الان هنرمندا کار سختری دارن، یعنی بار تعهدشون بیشتره، باید برای امروز بنویسن و برای امروز ببرن رو صحنه و مردم حداقل بگم ما در کنارتون هستیم. متاسفانه سینمایی که ما داریم یک سینمای خفقانه، یک سینمای دزدیده شده است و آنهایی هم که باشون همکاری دارن حتی در فستیوال‌های متفاوت جرئت نمی‌کنن که زبان بیارن اتفاقاتی که در ایران داره میفته به خاطر شرایط خودشون و زد و بسته‌ای که هست و میخوان که کار بکنن. ما در موقعیت زمانی خیلی حساسی هستیم. این همه کشته داریم، از مهسا شروع شد و همینطور ادامهش با تمام جوانهای ما، مادرهایی که الان عزادار هستن. چطور میشه تحمل کرد چنین شرایطی رو؟ چطور میشه تحمل کرد دید و نادیده گرفت؟ من واقعا افتخار میکنم به همه زنان ایرانی که چنین انقلابی رو برای اولین بار در تاریخ دنیا به وجود آوردن، که به پا بیستن و مبارزه بکنن، چون با زنان شروع شد. ما انقلابی رو در دنیا نداشتیم که با زنان شروع بشه و ایران الان جایی است که همه بهش افتخار میکنن، برای اینکه مردم ایران خودشون رو جدا کردن از دولت ایران. بر اساس گزارش سازمان حقوق بشری ریپریو و سازمان اروپایی سعودی برای حقوق بشر که با نام خونریزی و دروغ منتشر شده، از زمان به قدرت رسیدن ملک سلمان و پسرش محمد بن سلمان در سال 2015 میزان اعدام‌ها در عربستان سعودی تقریباً 2 برابر شده. بر اساس این گزارش تعداد اعدام‌های سالانه از میانگین حدود 70 اعدام بین سالهای 2010 تا 2014 به نزدیک 130 اعدام در سال 2015، زمانی که پادشاه کنونی و ولیعهد به قدرت رسیدن، افزایش یافته که افزایش 82% رو نشون میده. با وجود ادعاهای رسمی دولت این کشور مبنی بر عدم اعدام مجازات اعدام برای افراد زیر سن قانونی، بر اساس این گزارش از سال 2010 حداقل 15 متهم کودک در این کشور اعدام شدند که 11 مورد اون بعد از سال 2015 و در زمان زمامداری ملک سلمان و پسرش صورت گرفته. زنان هم در عربستان سعودی با مجازات اعدام روبرو هستند و بین سالهای 2010 تا 2021 31 زن اعدام شدند. از این تعداد 22 نفر بین سالهای 2015 و 2021 اعدام شدند و تقریباً 3/4 اعدام شده ها اتباع خارجی بودند. در طول سالهای 2010 تا 2021 عربستان سعودی 490 تبعه خارجی رو هم اعدام کرده که 39% از کل تعداد اعدام‌هایی که بین اون سالها در این کشور انجام شده رو تشکیل میدن. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه با ماست. آقای سعدزاده، عربستان سعودی هزینه سنگینی میکنه برای پوشش تبلیغاتیش و برخلاف مثلا این کشور استبدادی دیگر در منطقه مثل جمهوری اسلامی روابط حسنه هم داره با مابقی دنیا کم و بیش، و چقدر این باعث شده که این افزایش اعدام‌ها، این نقض حقوق بشر در این کشور آنچنان که باید به گوش جهانیان نرسه؟ خیلی زیاد و به همین علت انتقاداتی را هم که خیلی از سازمان‌های حقوق بشری در جهان می‌کنن به جهان غرب، هم سازمان
عفو بین‌المللی این کار رو میکنه، سازمان دیدبان حقوق بشر این کار میکنه و همون سازمان هایی که شما گفتید، به خصوص سازمان های طرفدار حقوق بشر عربستان سعودی، میگن از نظر ژئوپلیتیک عربستان در یک موقعیتی قرار گرفته که جهان بهش نیاز داره، به خاطر جنگ اوکراین، به خاطر نفتش، به خاطر خطر ایران و مشکلات دیگه، و یکی هم به خاطر تبلیغاتی که به خصوص محمد بن سلمان میکنه در سطح بین‌المللی که ما به جهان مدرن وارد شدیم. انتقادات به عربستان سعودی به طور مقایسه مثلا کمتر از انتقادات به جمهوری اسلامی هست، در حالی که تعداد اعدام شدگان در عربستان سعودی کمتر از جمهوری اسلامی نیست. جمهوری اسلامی در مقام دوم قرار داره در جهان بعد از چین، عربستان سعودی در مقام سوم قرار داره، ولی در حقیقت نحوه اعدام ها در عربستان سعودی چندان تفاوتی با جمهوری اسلامی نمیکنه. وضع قضایی چنان هست مثل ایران است کم و بیش، یعنی اونهایی که واقعا به عنوان تروریسم، اتهام تروریسم بهشون واگذار میشه، بهشون برخورد میشه، اونها از گرفتن حتی وکلا هم به اصطلاح محروم هستن و دادگاه های عربستان سعودی هم معمولا پشت درهای بسته برگزار میشه و بعضی مواقع اتهامات بسیار به اصطلاح خنده آور هست، به صورت دردآوری خنده آور است. مثلا 7 روز قبل یک استاد دانشگاه رو به خاطر فعالیتش در فضای مجازی به اعدام محکوم کردن. حتی جادوگری در یکی از احکامی که میبینم در همین گزارش آمده، بعضی‌ها رو به اتهام جادوگری اعدام کردن. به اتهام جادوگری، به اتهام به هم زدن امنیت ملی در توسط فعالیت در فضای مجازی، تجاوز به عنف، لواط، قاچاق و تروریسم. و تروریسم یک مفهومی است بسیار وسیع، میتونه از تبلیغات در فضای مجازی باشه تا شرکت در تظاهرات باشه و یا اتهاماتی از قبیل این که وابستگی به گروه اخوان المسلمین و یا وابستگی به گروه‌های طرفدار شیعه و ساکنین شمال شرق عربستان سعودی که در حقیقت شیعه هستند و گویا سازمان‌های شیعه هم در اونجا فعالیت دارند. ولی در جمع عربستان سعودی در زمان محمد بن سلمان دچار یک مشکل دیگری هم شده، چون محمد بن سلمان پس از شروع حکومتش صراحتاً تمام روزنامه‌نگاران عربستان سعودی رو جمع کرد و گفت اگر کسی با من مخالفت بکنه بایستی که با خطر اعدام روبرو باشه. و همونطور هم که میدونیم نه تنها به مخالفین سیاسی معمولی بلکه حتی به شاهزادگان هم رحم نکرد و اونها رو به اصطلاح خلیعت کرد و تقریبا حکومت محمد بن سلمان داره به حکومت فردی تبدیل میشه، علیرغم تمام تبلیغاتی که در سطح بین‌المللی کرد که ما یک حکومت مدرن هستیم. طبیعی است حکومت مدرنی داره درست میکنه. همین هم کارو واسه غربی‌ها دشوارتر میکنه، نه؟ برای اینکه خیلی‌ها تا میان انتقاد بکنن میگن نگاه کنید کشور رو به کجا داره میبره، آزادی‌های زنان رو بیشتر کرده، الان دیگه حجاب اجباری نیست، میتونن زنان رانندگی بکنن. یعنی با زور شمشیر هم که شده بسیاری از مسائل کشور رو داره مدرن میکنه و همین به نظر میاد که غربی‌ها رو در موقعیت دشوارتری قرار داده. کاملا درست هست و همین تناقض هست. یعنی واقعا یه عده‌ای از جوانان هم هستن که طرفدار این رفرم ها هستن و طرفدار یه مقدار بهتر شدن وضعیت و مدرن تر شدن و فرض کنید آزادی فیلم ها و آزادی به اصطلاح روابط تا حدودی زن و مرد شدن. ولی این یک طرف داستان هست. طرف دیگه داستان هست داستان سخت‌تر شدن اوضاع اجتماعی در کل هست. یعنی انتقادات به هر صورتی ازش جلوگیری میشه. همونطور که گفتم در فضای مجازی به مراتب سخت‌تر است از ایران تا شما در فضای مجازی فعالیت بکنید و پلیس فضای مجازی در عربستان خیلی خیلی قوی هست، چون عربستان سعودی
خودش از فضای مجازی زیاد استفاده میکنه، خودش یکی از بزرگترین سرمایه‌گذاران در توییتر هست، در فیسبوک هست. بنابراین ما با یک تناقضی روبرو هستیم و این تناقض انتقاد رو به عربستان سعودی خیلی مشکل‌تر کرده تا به جمهوری اسلامی، به خصوص همونطوری که گفتم عربستان سعودی در سطح بین‌المللی به خاطر مسائل سیاسی که هست دارای اهمیت ژئوپلیتیک شده. ممنونم از شما علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت. و ممنون از شما که ما رو در این 24 هم همراهی کردید. برنامه رو با تصاویری زنده از مراسم اهدای مدال از طرف کامیلا هریس، معاون رئیس جمهور، به فضانوردان ناسا در کاخ سفید به پایان میبریم. داگلاس هلی و رابرت فرینکن.